اون دختری که داستانش داره توی هر کوچه و خونه‌ای پخش میشه. حاضر بودم به عنوان عروسم بپذیرمش و همه چی رو فراموش کنم. هر دختری یه داستانی داره ماما. اگه یکی دیگر رو بیاره چه تضمینی که اونم داستان خودشو نداشته باشه؟ مشتاقی و صبوری از حد گذشت یاره. گر تو شکیب داری طاقت نماند ماره. اگه راکی بره من چطوری دنبالش بگردم؟ تو اون شهر بزرگ کجا پیداش کنم؟ هر اتفاقی قراره بیفته میاد. نه تو میتونی باشی و نه من و نه اونی که تو رو ول کرد و فرار کرد. تا که قراره ما تاوان عشق ناکامش رو بدیم؟ به مردم فرصت حرف زدن و داستان ساختن بدی ها؟ داستان که ساخته شده، اونم چجور؟ मैंने अपने ही हाथों से गवाया है तुझे दिल के दरवाजे पे फिर से तेरी दस्तक मांगू तुझसे ही फिर अपनी पहली सी मोहब्बत मांगू ببینم با اسلم حرف زدی؟ ها؟ واقعا تصادف کرده؟ من که فکر میکنم یه مشکل دیگه است. در ضمن خونه داییت اومده چی کار؟ ها؟ خیلی خوب باشه، رازداری کن براشون. چیزی که واقعا راز بود و از همون روز اولش نتونستی نگه داری. زنجیر گردنت کجاست؟ انداختمش. انداختیش؟ اون زنجیر که برات خیلی عزیز بود، یه ذره این ور اون ور جا به جا شد، عقلتو از دست میدادی. چون فکر میکردم طلاه و ارزش داره نگهش داشتم. دیشب که دقیق تر نگاش کردم دیدم ارزشی نداره. انداختمش. راستی میتونی قبل از اینکه بری خونه منو ببری خونه مامانم؟ اگه اینجور با محبت بگی هر جایی میبرمت. خب اگه با اونجا موندن حال و هوات عوض میشه پس یه 2 روزی هم بمون. این بار وقتی برگشتی با صورت خندون بیا. اینو بگیرین، قبول کنین، چون میدونم به صابخونه 1 سال اجاره رو پیش پرداخت دادین و اونم بهتون بر نمیگردونه. داری چی کار میکنی؟ من نمیتونم قبولش کنم. تو داماد منی. داماد نه، بلکه منو پسرتون بدونی. ببین این کار بازم اصلا خوب نیست. هر چقدرم شرایط بد باشه بازم اون رسوم خانوادگی پابرجاست. پسرها وظیفه‌شونه به پدرشون کمک کنن. به رسم و رسوم این وسط چه ربطی داره؟ نواز چه فکری میکنه؟ نیازی نیست در این مورد بهش چیزی بگین. تازه اون شرطی که برای عقد گذاشته من باش مخالفم. همین که باید خونتون رو عوض کنین. به این دلیل باش بحث نکردم، چون ممکن بود یه شرط عجیب دیگه بذاره. نه پسرم، من خونه رو خودم یه کاریش میکنم. این پول برای خونه نیست، بلکه برای هزینه‌های عروسیه. عروسی قرار بود 3 ماه دیگه باشه، ولی من خواستم چند روز دیگه برگزار بشه. من نمیخوام بهتون فشار بیاد. میدونم فرصت خیلی کمه. تدارک عروسی هم خیلی زیاده. فقط به بابا در این مورد نگین. و در ضمن من براتون خونم پیدا کردم. خونم پیدا کردی؟ یه لحظه. این آدرس خونه است. فقط شما وسایلتون رو جمع کنین و به اون خونه اسباب کشی کنین. صورتت خیلی رنگ پریده است. خیلی هم ضعیف شدی. برای همین آوردمش اینجا که اینجا حالش خوب بشه. سلام علیکم داداشم. اسلم چطور بود؟
استراحت که میکنه مگه نه؟ حالش خوبه، فقط خوشحال نیست. راستش فعلا نباید اونجا میفرستادینش. تو خونه خودش استراحت میکرد. مگه دوستاش میذاشتن خونه بمونه؟ چطور استراحت میکرد؟ در ضمن از وقتی از اونجا برگشته بود به اینجا عادت نکرده بود. بیا بفرمایید. بشرا کسی با هم تماس نگرفته بود؟ نه وگرنه میگفتم. خودت تماس بگیر. چطوری تماس بگیرم؟ با کی تماس بگیرم؟ با عمه، مامان خودت، با خواهر و برادرت که برات خیلی نگرانن، ولی تو اصلا نگرانشون نیستی. دیشب داداش امجد زنگ زده بود، میخواست باهات حرف بزنه، ولی تو از اتاقت بیرون نیومدی. نمیدونم منتظر تماس کی هستی. این حرفای بی خودتو پیش خودت نگه دار. حوصله حرفای تو یکیو ندارم. مگه من چیکاره تو میشم که بهت چیزی بگم، یا تو چیکاره منی که حرفامو بشنوی؟ اینم عقلشو از دست داده ها. بشرا گوشتو بده لطفا، میخوام تماس بگیرم. اونجا مامان بزرگ نمیذاره دست به تلفن بزنم. خودت که کتک خوردی، میخوای منم کتک بخورم؟ من گوشیمو نمیدم. برو گوشی بابا رو بگیر. هنوز همشو به هم ریخته، سری پاشو توی چمدون بذارشون. یعنی واقعا از اینجا میرین؟ اونم که رفته. فرستادنش. با رضایت خودش از اینجا نرفته. تو هم داری فرستاده میشی. حساب برابر. مگه تو با رضایت خودت میری که اون نگرانت نشه؟ تو که قرار بود این خونه، این کوچه و این محل رو ترک بکنی. الان بری چه بهتر. حتی تظاهرم نمی کنین که واسه من نگرانید؟ اینقدر سنگدل شدین؟ نه، میخوام تو سنگدل بشی. در ضمن راکشی. هر اتفاقی قراره بیفته میفته. نه تو میتونی باشی و نه من و نه اونی که تو رو ول کرد و فرار کرد. چرا میخوای گریون عروسی کنی و به مردم فرصت حرف زدن و داستان ساختن بدی ها؟ داستان که ساخته شده. اونم چه جور؟ دختری که داستانش داره توی هر کوچه و خونه‌ای پخش میشه. حاضر بودم به عنوان عروسم بپذیرمش و همه چی رو فراموش کنم.
ولی هرچی تقدیر تصمیم بگیره. هر دختری یه داستانی داره مامان. اگه یکی دیگر رو بیارید چه تضمینیه که اونم داستان خودشو نداشته باشه؟ آره، پیدا کردن دختر خوبم تو این شرایط سخت شده. پس آفرین به صبر و حوصله دامادتون. این حرفا رو نزن زینب. مراد اصلا آدم بدی نیست. اون خیلی مراقب توه. آره میدونم. خب منم خیلی مراقبش هستم. نگران نباش مامان. بدهکارش نمیمونم. خیالت راحت باشه. راستش به نظرم خیلی عجیبه که اسکندر توی مسئله خونه دخالت کرده. حتی به قول مامانش اون نمیخواسته تو این سالا ازدواج کنه. ولی حالا ببین چقدر برای این ازدواج عجله داره. فکر نکنم راکشی هم دیده باشه. مردم به قول و قرارشون اهمیت میدن، نه شکل و قیافه. اسکندر اون دوره رو که پسرا عاشق دخترها میشن و به خاطرشون دیوونه بازی در میاران گذرونده. برای همین مناسب راکشیه. از اون عاقل‌تره. به نظر من که پیر پسر. رو پسر مردم عیب نذار. خودت میدونی که تصمیم عوض نمیشه. قشنگ معلومه. با این اتفاقاتی که افتاد تو اصلا نگران حال دخترت نیستی. حرفام تأثیری رود نمیذاره. الو. الو. الو کیه؟ زینب. زینب، من حتی از صدای نفساتم تو رو میشناسم.
اسلم؟ دایی داره برای شام صدات میزنی. اسلم؟ اسلم میگم بیا شام بخور. رفتاراشو ببین، درست مثل دیوونه ها شدی. این کاراشو ببین تو رو خدا. اون نونو به هم بده. بفرمایید. به خورم بگو غذاشو توی سینه بذاره و توی اتاقش ببره. مامان، من این کارو حتی برای بچه‌های خودم هم نکردم. آخه تا کی اینجوری پیش میره؟ تا کی قرار ما تاوان عشق ناکامش رو بدیم؟ مشکل چیه؟ به تو چه ربطی داره؟ وقتی میبینم اعصابم خورد میشه. دختر مثل دسته گلم رو ول کرد، اونم به خاطر یکی دیگه. حالا اعضای اونو خونه ما آورده جلوی چشممون. اگه من همچین حسی دارم، اون بشرای بیچاره چه حسی داره؟ مگه جای تو رو تنگ کرده؟ به خاطر خودت اسم بشرا رو نیار. دختر من دل خیلی بزرگی داره. اصلا تکلیف منو روشن کن. اگه این خونه برای تو و زنته، پس من همین فردا با اسلم میرم خونه یاسمین. مامان، شما چتون شده؟ پس به این زنت بگو منم تو این خونه حق کامل دارم. تا وقتی من زنده ام دیگه نبینم همچین حرفی بزنه. نوام کنار من میمونه. غذاتون رو بخورید. من حتی از صدای نفساتم تو رو میشناسم. کجا بودی؟ کنار تو، همراه تو. از کجا داری میای؟ اینکه با کی بودم و کنار کی بودم، این برات مهمه یا اینکه کجا بودم برات مهمه؟ تو چرا همیشه به من شک داری؟ تو حالت خوبه؟ اگه بگم خوبم بعد میپرسی چرا خوب بودی؟ تو همیشه میخوای در مورد چیزایی که گذشته بدونی. خیلی خوب باش، دیگه نمیپرسم. بخواب. من میخوام ببینمت اسکندر. فردا. مشتاقی و صبوری از حد گذشت یارا. گر تو شکیب داری طاقت نماند ما را.
عزیز دلم، یه چیزی بخور. از دیشب گرسنه‌ای. به مامان بگیم میخوام برگردم خونه. واقعا؟ تا اونجا بری و شر بپا کنی؟ مامان بزرگ، من شر بپا نکردم. ولی بقیه این کارو کردن، نه؟ میخوای بری و باز دست و پاتو بشکنن؟ تا که اینجا نگه هم میدارین؟ تا وقتی اون مایه فساد ازدواج نکنه و از اونجا نره. من همه چی رو میدونم. تو به خاطر دلتنگی از مامانت یا خانوادت اینجور بیتاب نیستی. مامان بزرگ، چرا به زن داییت فرصت مطلق گفتنو میدی؟ پسرک عزیزم، با داییت برو توی مغازه کار کن. تا کی میخوای غمگین توی اتاقت بشینی؟ مامان، به اصلا بگی دوستش تماس گرفته. اینقدر دور؟ آره، فرض کن خارج از شهر. به مغازم خیلی دور میشه. چه نیازی بود یه جای دور خونه بگیری؟ اونم توی منطقه پرت. نمیدونم اسکندر چی تو فکرشه. حتما فکر میکنه از این محل دور بشیم برامون بهتره. راستش به نظرم خیلی عجیبه که اسکندر توی مسئله خونه دخالت کرده. حتی به قول مامانش اون نمیخواسته تو این سالا ازدواج کنه. ولی حالا ببین چقدر برای این ازدواج عجله داره. فکر نکنم راکشی هم دیده باشه. مردم به قول و قرارشون اهمیت میدن، نه شکل و قیافه. اسکندر اون دوره رو که پسرا عاشق دخترا میشن و به خاطرشون دیوونه بازی در میاران گذرونده. برای همین مناسب راکشیه. از اون عاقل‌تره. به نظر من که پیر پسر. رو پسر مردم عیب نذار. خودت میدونی که تصمیم عوض نمیشه. قشنگ معلومه. با این اتفاقاتی که افتاد تو اصلا نگران حال دخترت نیستی. حرفام تأثیری رود نمیذاره. چی؟ دارن از محله میرن؟ کی؟ کجا؟ کجاشو که نمیدونم، ولی امروز داشتن میرفتن. من به یه بهونه‌ای داشتم تو کوچه چرخ میزدم که دیدم وسایلو تو ماشین میذاشتن. این آدما دارن راکشی کجا میبرن؟ خیلی عجیبه. اون قرار بود یه هفته 10 روز دیگه از خونه بره. یه هفته قبل عروسی اسباب کشی کردن. اینو نمیفهمم. ندیم تو یه کاری کن. از کارشون سر در بیار. آدرس خونه‌شون رو برام پیدا کن. آخه چطور پیداش کنم؟ خب مونا، ببین ندیم، میدونم که وقتی اسم مونا رو تو این قضیه میارم تو خوشت نمیاد، میدونم. ولی یه بار بره و آدرسشو بگیره. داداش، مادر راکشی مونا رو از رفتن به خونهش منع کرده. چی؟ یعنی الان از قبلم بیشتر تنها شده؟ دیگه شونه ای نیست سر روش بذاره و گریه کنه. آره، خب دیگه من قطع میکنم. فقط خواستم خبر بدم که اسباب کشی میکنن. نه ندیم، من مانعشون میشم. نمیذارم این اتفاق بیفته. دارم میام دوست من. قبل اینکه از اونجا برن من میام اونجا. داداش تو دیوونه شدی؟ آخه چطوری میخوای مانعشون بشی؟ خبر ازدواجش هم شنیدی؟ انقدر دیوونه نشدی؟ چون ازدواج نمیکنه. به همین دلیل من دیوونه نشدم. ولی این یکی رو نمیذارم اتفاق بیفته. اگه راکشی بره من چطوری دنبالش بگردم؟ تو اون شهر بزرگ کجا پیداش کنم؟
یه کاری کن ندیم. ببینم زینا، میخوای برگشتنی از سر کار بیام دنبالت یا میخوای امشبم بمونی؟ هنوز بهش فکر نکردم. تلفنی بهت خبر میدم. خب پس فردا یک شنبه است. 2 روزم این وسط زینب. همینجا بمون. مراد پسرم، تا هم از سر کار همینجا برگرد. خونه تنها میخوای چی کار کنی؟ باشه. در ضمن یادم اومد ثریا امروز مولودی داره. بیا با هم دیگه بریم اونجا. هر دفعه سراغتو میگیره. خونه خاله ثریا؟ آره. اگه تو 1 ساعت میتونید حاضر بشید خودم میرسونمتون. نه، من یه جای دیگه میخوام برم. خب یه روز دیگه میرم دیدن خاله ثریا. یه دوست قدیمی دارم، میخوام امروز برم اونو ببینمش. که اینطور. خب بریم، من میرسونمت. این وقت صبح که نمیرم، طرفای ظهر میخوام برم پیشش. مراد پسرم، اصلا نگران نباش. با امجد میره اونجا. تنها که نمیفرستمش. در ضمن اینم عادت نداره تنها جایی بره. بله، اگه تنها بره دلواپسش میمونه. خیلی خوب باشه، پس تو با امجد برو، برگشتنی من میام دنبالت. خب دیگه من میرم. خداحافظ. برو پسرم، خدا پشت پناهت. خدا نگهدار. این کاموا رو بده به من. اگه اون گودی زیر چشمامو بپرسه چی؟ نمیپرسه. این گودی چشما فقط برای من نیست. قبلا مگه مثل فؤاد خان بودم؟ اون از همین اسکندر خوشش اومده بود. اگه از این عطر شوهرشم میزنه احتمالاً اذیت میشه. اسکندر، پسرم بابات داره صدات میزنه. تو داری جایی میری؟ چطور به نظر میام؟ ماشاءالله، پسرم مثل شاهزاده ها شده. چون مادرمی اینا میگی نه؟ مادرتم، معلومه که برام مثل شاهزاده هایی. از نظر کی میخواستی شاهزاده باشی؟ مامان،
به نظرتون قیافم عوض شده؟ نه خیر، تغییر نکردی. توی این سن این قیافه بهم میاد مگه نه؟ آره پسرم. داری میری ملاقات راکشی؟ ملاقات زندگی دارم میرم. پسرم، اگه به خاطر رکشی داری به سمت زندگی برمیگردی، پس منم به این راضیم. خدا نگهدار مامان. کانال ما رو سابسکرایب کنید. حمایت شما به ما روحیه میده.